أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیش از آنی که جمعه امروز را آغاز نماییم، صحبت امروز را برای شما بیان نمایم، میخواستم که آغاز این صحبت را هم از سخنهای خیلی قیمت و گوهربار حضرت عمر رضی الله عنه آغاز کنم، زیرا که امروز جمعه ما بخشیده به حیات و فعالیت این دویم یار پیغمبر خدا می باشد. از این خاطر خواستم آغاز صحبت را هم از سخنهای خیلی والای این حضرت آغاز نمایم. قال عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه: لو ان الشكر والصبر بعيران ما بليت أيهما ركبت. وقتی این جمله ها را در کتاب می خواندم و وقتی که معنای او را درک می کردم، به خدا قسم در ذهن خود من شخصا این چنین می گذشت که اگر تمام فکلتیت های زبان و ادبیات روی دنیا را ختم نمایی، آن جمله که حضرت عمر ترتیب داده است به خدا به این برابر شدن نمی تواند. زیرا که حبیب خدا معلم این حضرت بود، زیرا عمر رضی الله عنه مدرسه ادبیات و زبان را در زیر این بهترین مخلوق ختم کرد، مدرسه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خواندن. از سخنهای او بوی این می آید که داخل این جمله ها سرشار آداب است، سرشار هدایت است. زیرا که حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم در بین مردم اعلان کرد: ان الله جعل الحق علی لسان عمر رضی الله عنه. اعلان کرد حبیب خدا که ای مردم آگاه باشید که خداوند حقیقت را در زبان عمر جاری کرده است. این جمله که الحال من برای شما میخوانم از زبان همان شخصی هست که حبیب خدا او را در بین مردم معرفی کرد و مردم او را شناس کرد. این جمله چه معنی دارد و این جمله را این حضرت از کجا آموخت؟ این از درس های خود حبیب خدا بود. حبیب خدا از کجا آموخت؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. این محمدی که در بین شما میبینید، این محمدی که در بین شما سخنرانی میکند، الله میگوید آن چیزی که میگوید سخن او نیست، بلکه او وحی هست از جانب ما با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. چی گفتند؟ لو ان الشکر و صبر بعیران ما بلیت ایهما رکبت. اگر گفتن خداوند شکر را
و خداوند صبر را به جسم مبدل میکرد، یعنی مثل شتر میگردانید. اگر در کدام از این من سوار میشدم به مقصد خودم میرسیدم. من برای شما بیان عادی کردم، بیان ساده کردم که اگر خداوند آن شکر که ما میگوییم خدا را شکر، یا آن صبر که ما و شما داریم، حضرت گفتن اگر خداوند همین را به اشتر مبدل میگردانید و نام یکی این را صبر و نام دیگری او را شکر میگذارید، اگر در بالای کدام از این من سوار میشدم به مقصود خود میرسیدم. اگر ما همچنان سخنرانی حضرت گوش اندازیم، فکر میکنیم که شاید حضرت عمر صبر نداشتند، شاید حضرت عمر شکر نداشتند. زیرا گفتن اگر در کدام از این من سوار می شدم به مقصود خود می رسیدم. البته حضرت عمر به مقصود خود رسیده بود. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 10 یار بهشتی داشت، یکی از آنها عمر رضی الله عنه بود. گفت یا عمر انت فی الجنه، عمر من برای تو بشارت میدهم که در حیات چند سالی که حیات میبینی عاقبت تو جنت میروی. این بشارت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به عمر بود. لیکن حضرت عمر در این سخنرانی خود خاکساری خود بیان میسازد که من شخصی بودم که شکرانه خدا را به جان آوردم، شخصی بودم که در آفتها و مصیبتهای خداوندی صبر نورزیده بودم. این یک عادت خاکسارانه حضرت عمر بود. این تعلیم است والله که برای تمام آن کسانی که امروز آبرو دارند، برای تمام آن کسانی که منصب دارند، برای آن کسانی که امروز مال دارند، این عبرت است، این درس است که باید تو خاکسار باشی، تو باید عادی باشی، هر چی باشی باید که خودت را عاجز نشان دهی. این درس حضرت عمر برای تمام پیشواها بود. خدا رحمتش کند. بار بالای منبر برآمد، منبری که ما داریم، این منبر به خدا قسم ارزنده نیست ما بالای این سوار شویم، لیکن حضرت یک منبر خاکسارانه داشتند. بالای منبر برآمد، تمام مردم در اطراف او جمع شد. زمانی که وی خلافت در دست داشت، زمانی که پادشاه بود، زمانی که اکثر دنیا در زیر تصرف حضرت عمر بود، زمانی که تمام دنیا از سیاست عمر میلرزید و میترسید. بالای منبر برآمد، گفت چی گفت؟ تو همان عمر هستی که با یک مشت خرما گوسفندهای خالت میچرانیدی. پایان شد از منبر. همه حیران شدند. این چی سخن بود برای یک جمله تمام این قدر انبوه مردم جمع کردند. حضرت رفت در یک گوشه مثل یک آدمی خاکسار و عادی نشست. کسی دلاور نمیشد پیش عمر آید. حضرت عبدالرحمن ابن عوف از جای خود خیست آمد. گفت عمر گفت مردم در تعجب افتادند، میخواهند که این جمله تو را فهمند. این سخن تو چی معنی داشت؟ تو شخصی بودی که در اول حیاتت با یک مشت خرما گوسفندهای خالت میچرانیدی. گفت عبدالرحمن آگاه باش. گفت من یک زمان با نفس خودم تنها ماندم در خانه. نفسم بر من گفت تو امیر المؤمنین هستی، تو پادشاه هستی، تمام ملک در دست توست، همه ملک از تو میترسد، تو بهترین انسان در روی زمین هستی. من بالای منبر برآمدم، این نفسم را معرفی کردم که تو کی هستی، بر نفس خودم ضربه زدم. این کار تعجب است به خدا قسم. امروز اندک علم داریم دعوای عالمی میکنیم. امروز کمتر یک اجدادی اگر ایشانزاده و شیخزاده داشته باشیم دعوای اجدادی و دعوای ایشانزادگی و شیخزادگی میکنیم. اینها درس هستند برای آن کسانی که امروز قدر و قیمت دارند،
بار حضرت میگوید بالای منبر پایان شدند با محمد ابن مسلمه که شخصی بود که از حقیقت هیچ وقت نمیترسید، اگر چنده که خطر مرگ او هم داشته باشد. با او روبرو شد. عمر با یک شخص عادی، پادشاه با یک شخص عادی روبرو میشد. میگوید محمد میگوید آیا حکمرانی من چگونه است؟ عادلانه است یا غیر عادلانه؟ محمد بها داد. اون محمد به خاطر شاه بودن عمر بها نداد، والله که وی میگوید بسیار حقیقتگو بود. وی گفت عمر گفت تو عادل هستی، اطرافتم انسانهای خوب هستند، من در تقسیمات مال نگاه کردم تو پروای مال دنیا نداری، در تقسیمات مال نگاه کردم بسیار عدل داری. لیکن عمر گفت، محمد ابن مسلمه گفت آگاه باش، قسم به خدا گفت اگر تو کج روی مثل تیر کمان راستت میکنم. حضرت عمر وقتی این سخن از محمد ابن مسلمه شنید خرسندی فرا گرفت. شاه را که خدا را شکر که در بین من شخص وجود دارد که اگر عمر از قرآن حدیث منحرف شود مثل تیر کمان وی راست میکنند. شاد شد، خرسند شد. امروز یک شخص اگر راستی مند، اگر یک سخن قبیح گوید باور که تا قیامت نمیبخشمش. مثال من به خاطر چی؟ به خاطر که امروز از پس من کمی انسان ها نماز میخوانند یا در پیش کمی از شما من قدر و قیمت دارم، این خاطر برای خودم گویم که عزیز میشمارم و خودم را بلند میشمارم. حضرت خرسند شدند که در بین قوم شخص یافت میشود که عمر کج رود عمر را راست میسازد. این سخن حضرت عمر که من بنده شکرگزار نیستم، من بنده صبر کننده نیستم، لیکن وی شکرگزارم بود، صابرم بود، فقط خاکساری خودش را حضرت بیان کردند. و این خاطر من آغاز صحبت از سخنی خیلی بالا و قیمت حضرت عمر و این خاطر آغاز کردم که دادرای عزیز و برادرای مسلمان و خواهر و مادرای عزیز باید که ما شکر کننده باشیم. اگر شکر نکنیم، الله در قرآن سوره ابراهیم دارد و اذ تعذن ربکم لئن شکرتم لازیدنکم و لئن کفرتم ان عذاب لشدید. خدا میگوید که اگر بندگان من شما بسیار ضعیفین، بسیار ناتوان هستین، آنقدر نعمتی که برای شما دادم باز شکرانه کنین زیاد میگردانم. لیکن اگر در برابر نعمتهای دادگی من شکر نکنید عذاب من بالای شما بسیار سخت می آید. شکر چیست؟ شاید بعضیا سوال کنند شکر چی باشد؟ شکر حضرت جنید، شیخ جنید رحمت الله علیه میگوید وقتی که من 7 ساله بودم عمک مرا حج برد. در حج با شیخ‌های خیلی بزرگ نشستم، اطراف شکر بحث و مناظره آغاز شد. همه فکر خود بیان کردند، لیکن وقتی که از من پرسیدند ای بچه 7 ساله تو چی میگویی، شکر چی معنی دارد؟ جنید میگوید جواب گفتم که از جانب شیخ‌ها صدای الله اکبر بلند شد. این چی بود؟ این بود که کسی که در برابر نعمتهای پروردگار دادگی گناه می‌ورزد اون ناشکر هست، او شکر خدا را به جان آورده است. برادرای عزیز و گرامی، شما انسانین، شکر کنید که خدا شما را انسان کرده است، شما را حیوان آفرید، شما را یگان مخلوق دیگر نکرد. شما هزارها شکر گویید که شما را خداوند عقل داد. عقل، این عقل بسیار نعمت قیمت است، خدا به هر کس هم نمیدهد. میگوید پری طاووس عزیز است به کرگس نرسد. عقل هم چیزی عزیز است به هر کس نرسد. به هر کس هم خدا عقل نمیتید. همین عقلی که خدا به شما داده است همین در شکر کنین. عقل تان بها دین که این عقل بود که شما خالق تان شناختین. امروز در برابر شما بسیار شخصیت های هستند خدا را نمیشناسند، خدا را انکار میکنند. شما شکر کنین که از اون طایفه شما نیستین. هزارها شکر کنین که خدا را شکر که
عقل و خدا و هدایت شما را به مسجد آورد. در برابر شما بسیار از بندگانی که پروای مسجد ندارند و حتی مسجد زمان میبینند که وقتی تابوت شان نزد مسجد میارند. شما شکر گویید که شما از جمله کی هستین؟ از جمله کسانی هستین که مسجد میآیین. شما شکر گویید که از جمله کسانی هستین که نعمت خدا را یاد میکنین و 5 وقت نماز تان میخوانین. در برابر